اربعین که می شود، آزادخواهان و دوستداران امام حسین علیه السلام هر ساله از تمام نقاط جهان گرد هم می آیند و فارغ از رنگ و ملیت و نژاد شانه به شانه هم به سمت یک مقصد مشترک حرکت می کنند و بزرگترین گرد همایی سالانه دنیا را تشکیل می دهند. اربعین شبیه هیچ چیزی که تا حالا تجربه کرده اید نیست. اربعین چیزی بیشتر از یک سفر است. قابل تأمل است این که کوله بار همه سبک است. بعضی ها یک کوله پشتی کوچک همراهشان دارند، بعضی ها هم فقط خودشان هستند و خودشان با دست خالی، بدون آب و غذا، بدون وسیله نقلیه، بدون این که نگران جای خوابشان باشند. میزنند به دل سفر، سفری که پیر و جوان، زن و مرد، معلول و معیوب نمیشناسند. این اصلا سفر نیست، وگرنه عادتاً کسی با این همه سختی سفر نمی کند. سفر یعنی امنیت، یعنی آرامش، یعنی همه چیزت را قبل از اینکه راه بیفتی آماده کرده باشی، در حالی که مسیر اربعین پر است از چالش و مشکلات. با این وجود زائران میزنند به دل سختی، به دل گرمی، به دل دیار ماندگار، به سوی حسین علیه السلام. واقعاً این حسین کیست که عالم همه دیوانه اوست؟ این چه شمعی است که جانها همه پروانه اوست؟ در این مستند همراه شما هستیم تا شرح رفتن کنیم، چالش ها را بیان و زیبایی ها را به تصویر بکشانیم. اصلاً بی خیال این حرف ها. در این مستند با شما همراه شدیم تا در عصری که بشر خسته از بی‌عدالتی ها و استبداد، در لابلای اوراق رمان ها و پنجره های سینما دنبال اسطوره و قهرمان خیالی و افسانه‌ای می‌گردد، با یک قهرمان واقعی آشنا شویم. کسی که سالها قبل مکتب مبارزه با ظلم را برای همه آزادگان عالم تأسیس کرد و برای همه آحاد بشر اسوه و الگوی حقیقی معرفی کرد. فکر کن در این دنیا آدم‌هایی که در به در دارند دنبال قهرمان می‌گردند، اگر با حسین علیه السلام آشنا شوند چه می‌شود؟ حسینی که از 1400 سال پیش تا هنوز زنده است و نه تنها که تکرار نمی‌شود، بلکه حرارت محبتش روز به روز به دل عاشقانش بیشتر می‌شود. لذا لحظاتی از وقتتان را می‌گیریم، امید که همراه ما بوده و بیننده مستند دیار ماندگار باشید. افغانستان. آری، درست شنیدید، اینجا افغانستان. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. سرزمینی که با همه دردهایش دوستدار و عاشق اهل بیت علیهم السلام هست و برای محرم و عاشورای امام حسین علیه السلام سیاه می پوشند. مردمی که با برپایی محرم نشاط می گیرند، امید می گیرند، زخمهایشان را با عشق او مرهم می کنند. سختی‌هایشان را به یاد سختی و رنج‌های خاندان پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فراموش می کنند. به امام حسین علیه السلام می گویند صدایتان در کوچه پس کوچه های کشور ما می پیچد. یاد شما در دل بچه هایی که با دست های کوچک سینه می زنند، جوانانی که علم می زنند و بزرگانی که در این راه سر و روی سپید کرده اند همچنان جاری است. اگر ما در عاشورا کنار شما نبودیم و قرنها بعد متولد شدیم و نبودیم آن لحظه‌ای که فرمودید هل من ناصر ینصرنی، اما اکنون سفر اربعین را به جان می‌خریم و با کمترین امکانات اما با بزرگترین عشق راهی می‌شویم. اگر با پا هم نرسیم دل را راهی می‌کنیم.
در میان این همه دلداده از افغانستان، امسال هم مجموعه ای را تشکیل دادیم که متشکل بود از 4 کاروان. 2 کاروان غالب جوانانی به قصد پیاده روی مسیر نجف کربلا، 2 کاروان دیگر نیز زائرین مسن‌تر به قصد زیارت عتبات عالیات. شور و شوق اعضای کاروان خیلی زیاد بود. زیارت اولی‌ها و زیارت چندمی‌ها یکی بیشتر از دیگری لحظه شماری می‌کردند. اما در میان این شور و اشتیاق و با همه زحمات و تلاش‌های ارزشمند کشورهای دوست و همسایه، جمهوری اسلامی ایران و جمهوری عراق اما همه ساله برای زائران افغانستانی مشکلات اساسی وجود دارد که یکی از مهمترین آنها صادر نشدن به موقع ویزای اربعین است. این باعث می شود که اکثر زائران به اربعین نرسند و توفیق حضور در راهپیمایی اربعین را نداشته باشند. آنهایی که اربعین رفتند خوب می‌فهمند اگر از اربعین دیرتر به دیار عشق برسی چه می‌کشی. اما این یکی از عمده مشکلات سر راه زائران هست. مشکل دیگر امسال شرط تهیه اتوبوس بود، آن هم اتوبوس افغانستانی که مدارک بین المللی داشته باشد که خیلی کم پیداست. این مشکل لاینحل باعث می شد صدور ویزا بیشتر به تأخیر بیفتد و 10,000 زائر مستضعف که از ولایات دوردست آمده بودند در هتل‌ها، مساجد، حسینیه ها یا منازل آشنایان بدون کمترین امکانات صحی و رفاهی بلا تکلیف بمانند. شب و روز برنامه ریزی کرده بودیم و کارها را انجام داده بودیم، ولی هیچ خبری از گشایش نبود. برای روحیه دیگران لبخند می زدیم و زائران را دلداری می دادیم، ولی خدا می داند در دلهای خودمان غوغای بپا بود. 2 یا 3 روزی تا اربعین بیشتر نمانده بود و طبیعتاً ما باید نجف یا کربلا می بودیم، ولی چند هزار کیلومتر این سوتر با کوله های آماده منتظر صدور ویزا در خانه هایمان بودیم. به هر حال گذشت و گذشت، اما دیر گذشت، خیلی دیر. بالاخره ویزا صادر شد. خوشحال بودیم که به نیت شرکت در این راه پیمایی حرکت کرده ایم، اگرچه عملاً از آن باز مانده بودیم. انتظار آمدن ویزا عراق، انتظار آمدن ویزا ایران، یعنی خیلی سخت، خیلی سخت، خیلی سخت. آخه توی از جاده خیلی بزرگ فقط جای زائرین افغانی کم بود، یعنی اینقدر زائرین افغانی جای برایشون جای تنگ بود که الان نذاشته ما بریم پیاده روی. ما آرزو داشتیم که پیاده برسیم به حرم آقا ابی عبدالله الحسین. این روزها مثل ای بود که طرف لب تشنه دنبال آبه، در صورتی که دریایی از آب وجود داره و ما یک قسمت دور افتاده ای داریم دنبال آب میگردیم. مثل کسی که لب تشنه دنبال آب میگرده، ما این روزها مثل همون شخص سرگردان دنبال ویزا و مقدمه چینی برای اینکه بودیم که مشرف بشیم به درگاه آقا ابی عبدالله الحسین. گاهی فکر میکنم اصلاً خود همان جاده 80 کیلومتری نجف کربلا مقصد است. اصلاً درس معرفت و خودسازی در همان جاده است. باید ببینی، به حرف نمی شود گفت. میلیون ها انسان از اقوام و مذاهب مختلف در آنجا فدایی همند. هرچه بود به لطف خدا ما همراهی شدیم، نه به گریه های دیروز، نه به لبخند و شعف امروز. با ترتیب بندی افراد در اتوبوس صبح زود با توکل بر خدا و با بدرقه خانواده ها دقیقاً روز دوم برج 6 سال 1403 به سمت مرز اسلام قلعه هرات راهی شدیم. در مسیر دعای فرج و دعای عهد مولای من امام زمان عجل الله را قرائت می کردیم. درد و دل با امام داشتیم تا اینکه به لب مرز رسیدیم. تنگ دلم از این جدایی. خیلی جالب و دیدنی. در مرز
نیروهای مرزی دولت امارت اسلامی و موکب‌های مردمی خدمت زوار را می‌کردند. عالی بود و همه کارها در مرز افغانستان با همکاری دولت به سرعت پیش می‌رفت. این تجمعی که شما می‌بینین اینها همه زائرین آقا ابا عبدالله الحسین هستند که پاسپورت گرفتن، ویزا گرفتن، زحمت کشیدن، کل دردسر کشیدن، در این هوای گرم اینا آمدن، از اقصا نقاط افغانستان آمدن، از کابل، بلخ، از هر جایی که عاشق ابا عبدالله وجود داره از اونجا آمدن تا که بیاین در اینجا و از اینجا برن کشور ایران و سپس برن به حرم آقا ابا عبدالله الحسین و بقیه عتبات عالیه. با این مشکلات زیاد بود، سختی‌ها زیاد بود، موانع زیاد، ولی مردم باز هم با شور با شوق آمدن. الحمدلله این عشق امام حسین علیه السلام میرسونه دیگه. کارهای مرز به خوبی انجام شد. از مرز جمهوری اسلامی ایران هم گذشتیم. آنجا هم پذیرایی زوار قابل قدر بود. کمی آن طرفتر با ماشین‌های کشور همسایه به موکب شهید سلیمانی رسیدیم. در موکب پذیرایی گرمی از زائران افغانستانی صورت گرفت. پس از صرف نهار و مقدار استراحت نماز ظهر را اقامه کردیم و راه افتادیم. قرار بود مشهد الرضا و قم را هم زیارت کنیم، ولی طبق برنامه ستاد اربعین باید راهی مرز می شدیم. هرچی قدر که جلوتر می رفتیم هوا هم بیشتر و بیشتر گرم می شد. شب و روز در حرکت بودیم. در مسیر هم موکب‌های مختلف برای خدمت به زوار وجود داشت. چای داغ دست در وقتی به مرز چذابه رسیدیم ساعت تقریباً از نصف شب گذشته بود. چون همگی خسته بودیم و هوا هم به شدت گرم بود در موکب زینبیه توقف کردیم. پس از نماز صبح و صرف صبحانه اعضای کاروان گرد هم جمع شدیم. مدیر کاروان لیستی اسامی را خواند تا کسی جا نماند. به سمت نقطه صفر مرزی به مسیر ادامه دادیم. در میان انبوه از زائران در هوای گرم اما شور و شوق حسینی در چهره آنها کاملا مشهود بود. امور مرزی جمهوری اسلامی ایران به سهولت پیش رفت. امکانات نیز کافی بود. ولی متاسفانه در مرز کشور عراق مسئولین مرزی عراق به دلیل ناهماهنگی و بی‌برنامگی پیگیری امور کاروانها را متوقف کرده بودند و کسی هم جوابگو نبود. باید مهر ورود عراق روی پاسپورت ها زده می شد، ولی هیچ کدام از باجه ها بدون اخذ $10 حق السیاحه برای هر نفر و نیز $50 از هر لیست حاضر به انجام آن نبودند. حتی پس از پرداخت این مبالغ هم نیروی کافی برای پیشبرد کار زوار وجود نداشت و این باعث شد در دل هوای گرم و نبود امکانات تا بعد از ظهر آن روز معطل ماندیم. گویا مشکلات تمامی نداشت و در میان این بیروبارها پاسپورت یکی از اعضای کاروان نیز به خاطر دوندگی‌های زیاد از این غرفه به غرفه دیگر گم شد. تصور کنید زائری که با 1000 مشکل برای خودش پاسپورت تهیه می کند ولی در چند قدمی زیارت
پاسپورتش گم شده است. در نقطه صفری مرز عراق رسیدیم و آدم به خودش میگوید دنیا چقدر کوچک است. به سادگی گذشتن از دو ساختمان که یکیشان مهر خروج میزنند و دیگری مهر ورود. تو از سرزمینی به سرزمین دیگر میروی، همین قدر کوچک. ولی برای عبور از این سرزمین به آن سرزمین پاسپورت و گذرنامه لازم داریم. اصلاً هر چه فکر میکنم سر از مفهوم پاسپورت در نمی آورم. چه نهادی میتواند اصالت یک آدم را تأیید کند؟ چه کسی برای تأیید هویت یک آدم بهتر از خود آن آدم است؟ میبینید کار دنیا را؟ یک تکی کاغذ بر خود آدمیزاد فضیلت دارد. کاغذ اصالت صاحب کاغذ را معلوم میکند. چه عجایبی داریم ما آدم ها. ناچار شدیم به مسیر ادامه بدهیم. از مرز رد شدیم. کمی آن طرفتر پس از توقف کوتاه دنبال اتوبوس میگشتیم تا راهی نجف شویم. سال قبل این جاده چقدر شلوغ بود، اما حالا در جهت مخالف جمعیت داریم گام برمی‌داریم. ما میرویم نجف، آنان برمیگردند به دیارشان. خیلی حسرت خوردیم. چاره‌ای نبود، باید کنار می آمدیم. هر طوری بود اتوبوس گیر آوردیم. حرکت کردیم به مقصد نجف، حرم مطهر امام علی علیه السلام. تا نجف چند ساعت راه بود. گرمای هوای عراق هم طاقت فرسا. همینطور مسیر را ادامه دادیم. همه اعضای کاروان اگر قبلا هم همدیگر را نمی شناختند، اما حالا شده بودند یک خانواده. محبت و صمیمیتشان نمونه بود. سفر 40 هم سختی دارد هم زیبایی. یکی از زیبایی هایش همین همدلی است که آدم های مختلف با سلیقه های مختلف ولی دور محور خانواده آسمانی خودشان یعنی اهل بیت علیهم السلام مانند یک خانواده می شوند. داخل اتوبوس بودیم که ناگهان حال یکی از اعضای کاروان بد شد و ضعف کرد. راننده اتوبوس هم فهمید که حال زائر خوب نیست، سریع مسیر اتوبوس را به سمت شفاخانه تغییر داد. رفتیم رسیدیم به شفاخانه. باورتان نمی شود دکتران و کادر شفاخانه همه برای رسیدگی به بیمار از یکدیگر پیشی می گرفتند و مثل عزیزترین عضو خانواده با ما برخورد می کردند. عجیبتر این که تمامی خدماتشان را به صورت رایگان انجام دادند. هیچ دیناری از ما نگرفتند. عمل این عزیزان نسبت به ما خیلی قابل تأمل است. شاید کتاب را ما می‌خوانیم، نه اینکه عراقی ها کتاب نمی‌خوانند. می‌خوانند، خوبش را هم می‌خوانند، اما می‌خواهم بگویم اگر کتاب را ما می‌خوانیم، عمل را عراقی ها می‌کنند. هر طوری بود با انتقال مریض به شفاخانه بزرگتر به همراه یکی از سرکاروانها به مسیرمان ادامه دادیم. رسیدیم شهر نجف. همه با هم با پای پیاده راهی حرم مولا شدیم. از کوچه پس کوچه های شهر نجف داشتیم رد می شدیم. حس و حال عجیبی داشتیم. بالاخره مسئله رفتن به محضر آقا و مولایمان بود. خیلی مهم است اینکه بعد مدت‌ها به محضر پدر بروی. اکنون خودت هستی و کرده هایت. ناخودآگاه همه اعمال آدم جلوی چشمش مثل یک فیلم عبور می کند. در عین اینکه شوق زیارت داری، اما این رویارویی سخت است، خیلی سخت. عده‌ای از اعضای کاروان جلو رفته بودند، عده‌ای هم عقب مانده بودند. جلو رفته ها نشسته بودند و زار زار گریه می کردند. بقیه هم وقتی رسیدند با دیدن گنبد با صفای شاه نجف شروع کردند به گریه. همه با هم گریه می کردند. بیان حالشان قابل گفتن نبود. ای نجف، ای باغ دلها، السلام. ای نجف، ای شهر مولا، السلام.
خسته و غمگین و مهجور آمدم، ای نجف من از ره دور آمدم. همه اشک می‌ریختیم، خیلی. خدا می‌داند این اشک شوق بود یا اشک شرمندگی. همه با هم سلام نامه خواندیم. آن هم چه سلام نامه‌ای، تکرار نشدنی بود. اذن ورود گرفتیم، رفتیم داخل صحن حرم امن حیدر کرار. گوشه‌ای نشستیم و هر کسی گرم حمد و مناجات و درد دل. پس از لحظاتی برای استراحت و رفع خستگی راه افتادیم سمت موکب. رسید موکب خیلی خوبی بود، نزدیک بود، همسایه حرم، دارای امکانات عالی. خادمان دلسوز موکب همه هموطن خود ما بودند و برای زائران همه چیز فراهم کرده بودند: جای خواب، غذا، آب خنک. معمولاً چند روز پس از اربعین اغلب موکب‌های عراقی و غیر عراقی خدماتشان را متوقف می‌کنند. به همین دلیل بعضی از موکب‌ها که برخی از آنها افغانستانی هستند خدماتشان را پس از اربعین آغاز می‌کنند تا برای زواری که دیر می‌رسند خدمت رسانی کنند. فردا صبح شد و همگی طبق قراری که گذاشته بودیم راهی حرم شدیم. در مسیر حرم جمعیت زیادی از زائران بود. وارد صحن حرم شدیم. گوشی از صحن جمع شدیم. مدیر کاروان صحبتی را با مجموعه داشتند. حرفهای مدیر کاروان حال دل را بیشتر برای زیارت با معرفت آماده کرده بود. بزرگترین گره ها به دست امیرالمومنین. اگر ما آقا ابوالفضل العباس علیه السلام میگیم باب الحوائج، ابوالفضل العباس دست پرورده همه امیرالمومنینه. شجاعت ابوالفضل قربان شوم، اگر زبان زد عام خاصه فرزند همه امیرالمومنینه. اگر ما بازوان ابوالفضل، همون بازوانی که وقتی کوچیک بود امیرالمومنین قنداخه باز کرد بوسید، گفتی بازوان روزی در مسیر امام حسین بریده میشه. اگر افتخار میکنیم به او بازوان، همون بازوانیه که آقا امیرالمومنین دست او ابوالفضل از کوچکی به دست امیرالمومنین بود و دست پرورده همه امیرالمومنینه. اگر امام حسین رو دوست داریم، امام حسینه که عالم امروز الحمدلله عاشقشه، مثل پروانه هایی که دورش هم میگرده امروز دور آقا امام حسین میگرده. امام حسین دست پرورده همه امیرالمومنین. اگر زینب دوست داریم و به خاطر غمهای زینب غمهای خود رو فراموش میکنیم، به خاطر غمهای زینب سلام الله علیها جگر ما میسوزه، همه زینب سلام الله علیها دختر همه امیرالمومنین علی علیه السلام. آقا امیرالمومنین ما هیچی نداریم، دست ما خالیه. وضع ما رو که میدانی، وضع کشور ما رو که میدانی، وضع مهاجرین که میدانی ما از کشور رو حرکت کردیم به عشق پیاده روی در مسیر حرم تو و امام حسین فرزندت باز ماندیم. اما فدای سرت امیرالمومنین، فدای او بازمانده کوچک، یک نفرم در کربلا باز من نتونست به زیارت اربعین مشرف شه. و بیبی رقیه سلام الله علیها بود در اربعین همه برگشتن آمدن زیارت شهدای کربلا، اما بیبی رقیه سلام الله علیها در خرابه های شام جا ماند. بیبی رقیه سلام الله علیها به خاطر خودمان ما ناراحت نیستیم، اما امسال نظر کرده بودیم به خاطر به نیت او جامانده 3 ساله امسال بیایم پیاده روی اربعین، اما این مسائل پیش آمد. آقا امیرالمومنین مسائل رو شما یک نگاه لطف بیاندازی، مسائل انشاءالله حل خواهد شد. بگذار ما بیاییم پاهای ما تاول بزنه به خاطر فرزندان تو، بذار صورتهای ما آفتاب بخوره به خاطر فرزندان تو که از 10 عاشورا تا
20 سفر اینا در بیابان ها، در دلهای آفتاب، در خرابه ها جا گرفتن. همه اینها فدای تو فرزندان تو یا امیرالمؤمنین. بعد از صحبت مدیر کاروان دسته دسته رفتیم زیر قبه امیرالمؤمنین علی علیه السلام. بعد از زیارت داخل سنگ جمع شدیم، برگشتیم موکب. 3 روز در نجف توقف داشتیم. عصر هنگام تصمیم گرفتیم از نجف به مقصد کوفه و مسجد سهله حرکت کنیم. با اعضای کاروان مشورت کردیم. بنا شد که این مسیر حدوداً 12 کیلومتری را به یاد مسیر نجف کربلا با پای پیاده طی کنیم و در مسیرمان هم مساجد، قبور بزرگان و اصحاب امام را زیارت کنیم. از کوچه ها و جاده ها گذر می کردیم بدون ذره هراس یا احساس غربت. عراقی ها به احترام زوار امام حسین علیه السلام کم نمی گذاشتند. در گذر از جاده ها ماشین هایشان را توقف می دادند. در مسیر همینطور به جلو حرکت می کردیم. خادم عراقی آمد و با کمال احترام ما را به موکبشان دعوت نمود. الهی به فدای اهل بیت امام حسین علیه السلام. در این مسیری که گام برمی‌داریم اهل بیت چه کشیدند، طعنه خوردند، گرسنگی کشیدند، زخم زبان شنیدند، اما الان وقتی با مهربانی مردم عراق روبرو می‌شویم گویا خون دلها و اشک‌های بچه‌های ابا عبدالله در نگاه گرم و سفره بی‌منت این مردم آرام می‌گیرد. انگار لبخند یک کودک عراقی مرهمی است بر اشک‌های حضرت رقیه، سفره کرامت یک موکبدار پاسخی است بر غربت حضرت زینب در کوچه های شام. آری اینجا نه تنها سرزمین اشک و مصیبت بلکه سرزمین عشق و محبت است. به راستی مردم شریف عراق وارثان کرامت حسینی اند. با خداحافظی از خادم عراقی به مسیرمان ادامه دادیم. سینه زنان و ذکرگویان رسیدیم به مسجد حنانه. حنانه فقط یک مسجد نیست بلکه زخمی است بر دل تاریخ. از زمانی که میزبان سر مطهر امام حسین علیه السلام شد نوحه خوانی می کند. اینجا دیوارها فقط از خشت و سنگ نیستند، از خاطره اند، از اشک، از غربت، از داغی که هنوز تازه است. وقتی که در این مکان سر مقدس امام حسین علیه السلام به زمین گذاشته شد، زمین ناله از خودش بلند کرد و بعد از اون این مکان به عظمت سر مقدس امام حسین علیه السلام نامگذاری کردن به مسجد حنانه. عزیزان شما 40 دقیقه پیاده آمدید، خسته شدید؟ خسته شدید یا نه؟ اما من یک کاروان رو میشناسم که همه‌اش زن و بچه بود. مرد به جز امام سجاد علیه السلام در بینش نبود. دست و پا بسته. شما دست و پای شما بسته نبود. آب خوردید، غذا خوردید، در دله سایه حرکت کردید. عراقی ها به احترام شما ماشین‌های خودشون توقف دادن، شما از خیابان‌ها رد شدید. اما من یک کاروان رو میشناسم در سال 61 هجری، همه اسیر زن و بچه، دست و پاها در گل زنجیر از اینجا حرکت دادن. هر کسی که میرسید دشنام را سزا میدن. هر کسی که در این مکان اینا رد شدن اینا را ناراحت کردن. نه تنها شما، پدر شما، برادرای شما، برادرای دینی شما در کنار شما بود، همه شما رو داشتن، اما بچه های حسین محرم نداشتن. شما الان آمدید مکان خنک، آب، همه چیز در اختیار شما، در مسیر آب خوردید، اما هر زمانی که آب خوردید به یاد لب بچه های حسین باشید. هر زمان که شما رو تحویل گرفتن غذا خوردید به یاد بچه های حسین باشید. یک ماه آنها رو در مسیر تا شام تا سوریه آنها رو گردادن دریغ از قطره آب و نان. دیگه ما به نظر ما نیاز به روزه نداریم، مثلا کلی مسیر روزه است.
اذیت میشید روزه یا تشنه میشید روزه یا گرسنه میشید اذیت میشید روزه یا بیخوابی میکشید اذیت گرمای هوا اذیتتون میکنه روزه یا همه اینا روزه یا انشالله که خداوند تک تک قدم های ما و شما را نظر ظهور مولای ما امام زمان بگردانه توفیق بده. همون رقم که سمت مسجد کوفه محل حکومت امام زمان مسجد سهله به سمت خانه امام زمان حرکت میکنیم قدم به قدم امام زمانی باشیم. اینا رو همه رو بگین یا امام زمان تو امام زمانی تو وارث حسین بچه های حسینی ما به عشق تو داریم بیاییم این قدم ها رو برمیداریم. یا امام حسین توفیق بده که ما نوکر تو باشیم خادم تو باشیم ما از یاران یاوران تو باشیم. ما این مسیر آمدیم برای لبیک و پاسخ به ندای تو یا امام زمان که ما را فرا خواندی. مگه میشه پدر گفتی اون نوحه میسم مطیع که مگه میشه پدر صدا کنه پسر نیاد. ما و شما وقت امام زمان امام حسین علیه السلام این مکانهای همه اماکن مربوط به امام حسینه. وقتی امام حسین ما رو فرا خوانده باشه مگه میشه ما بیاییم ولی امام زمان در این مسیر نباشه. امام زمان هوای ما و شما رو نداشته باشه. حتما امام زمان هوای ما و شما رو انشالله داره. از مسجد حنانه رفتیم به سوی مرقد مطهر کمیل ابن زیاد نخعی از یاران با وفای امام علی علیه السلام. او نه تنها گوش سپار سخنان امام علی علیه السلام بود که حامل دعا و راز و نیازهای شبهایش شد. دعای کمیل یادگار آن لحظه هاست. ما اغلباً کوفه را بی وفا می خوانیم اما از دل همین کوفه افرادی همچون کمیل تربیت شدند و تا آخر عمر پای امر ولایت ماندند. کوفه عظمت دارد. بعد از انجام اعمال مرقد جناب کمیل رفتیم مرقدی که دیگر از اصحاب وفادار امام علی علیه السلام که در تاریخ علی علیه السلام نامش می درخشد و ذریح زیبایش با طرح نخل مزین شده است. قطعاً نامش را همه شنیده اید. میثم تمار یا به قول معروف میثم خرمافروش کوفه، اما نگهبان حقیقت. در عظمت این مرد تاریخ ساز همین بس که میگویند اگر میخواهید حرفهای واقعی امام علی علیه السلام را بشنوید بروید پیش میثم تمار. میثم تمار الگوی منتظران واقعی امام زمان عجل الله است. کسی که حق را شناخت بر آن ایستاد و در راهش جان داد. محل بعدی که قرار بود برویم مسجد کوفه بود. جایی که فقط یک مسجد نیست بلکه قطعه‌ای از بهشت است. خاک کوفه. بشام فراق و بشام حضور بیا ای گل نشان علی بیا ای گل نشان علی بیا ابن زهرا بیا ابن زهرا. دنیا مثل آب شور خود امیرالمومنین فرمودن. دنیا مثل آب شور. هر چقدر که از دنیا بنوشی از دنیا داشته باشی بازم سیر نمیشی. ماشین داشته باشی مدل بالا طلب کنه. خانه اجاره نداشته باشه اجاره باز بگیری خانه خود شما. خانه داشته باشی چند طبق لازم داری. چند طبق لازم داشته باشی حیات کلان لازم داری. خانه داشته باشی دنبال باغ و ویلا. در حال انسان از دنیا سیر نمیشه. این مکان خانه حضرت آدم بوده، خانه حضرت نوح بوده، خانه حضرت ادریس بوده، منزلگاه ابراهیم بوده. خیلی از پیامبران الهی در روایت دیدیم که قریب به اکثر پیامبران الهی در این مکان نماز خوانده، در این مکان استراحت کرده. این مکان خیلی بزرگیه. محل حکومت امام علی علیه السلام بوده. ایوانهای مسجدش بوی حضور امام علی علیه السلام را میدهند. ستونهایش زمزمه مناجات دارند. اینجا محل عبادت پیامبران است. جایی که حضرت نوح نبی کشتی ساخت و ابراهیم خلیل الله در آن نماز خواند. مسجد کوفه قلب تبنده زمین است و انشاءالله در آینده قرارگاه عدالت و محل حکومت امام زمان عجل الله خواهد شد. این
وعده الهی است. در داخل مسجد کوفه مرقد فرستاده و نماینده امام حسین علیه السلام حضرت مسلم هم بود که به دعوت کوفیان آمد برای پاسخ به هزاران نامه مهر امضا شده، اما وقتی پای عمل رسید همه از کنارش رفتند. آن که نان داده بود در را بست، آن که دعوت کرده بود پشت کرد. مسلم تنها ماند در شهری پر از مدعیان امام یاوری. غربت مسلم شرم تاریخ است. اما امروز ما چقدر شبیه آنها نیستیم. با زبان یاور امام زمانمان هستیم، با قلب سرگرم دنیای خویش. یاری فقط گفتن نیست، استقامت و ایستادن می‌خواهد. مرقد جناب هانی ابن عروه هم همین جا بود. پیرمرد محاسن سپید اما با دلی استوارتر از کوه. وقتی مسلم ابن عقیل غریبانه وارد کوفه شد، خانه اش را در اختیار مسلم گذاشت و در راه حمایت از نماینده امام زمانش از هیچ چیزی دریغ نکرد. هانی ابن عروه سند افتخار کوفه است و سنبل وفاداری در برابر بی‌وفایی کوفه و کوفه صفتان امروز. کمی دورتر از حرم حضرت مسلم مرقد جناب مختار ثقفی بود. وقتی صدای حل من ناصرین امام حسین علیه السلام خاموش شد و تیغ‌ها در کربلا گلوها را بریدند، چیزی نگذشت که مردی برخاست از میان سکوت کوفه، به خونخواهی شهدای کربلا قیام کرد. مختار ابن ابی عبید ثقفی. با کاروان از مسجد کوفه برگشتیم به نجف تا زیارت وداع را بخوانیم و حرکت کنیم به سمت سامرا و کاظمین. بعد از زیارت راهی کاظمین شدیم. قبل از قبل مکان استراحت و غذای شب هماهنگ شده بود. در مسیر کاظمین نیز با صحنه‌های بسیار عجیب روبرو شدیم. از جمله قبل از اینکه کاظمین برسیم برای نماز مغرب و عشا در مسیر توقف کردیم که با خوشامدگویی یکی از بزرگان عراقی وارد منزلی که برای نماز و پذیرایی زوار اختصاص داده بودند شدیم. روی درب خانه جمله جالب نوشته بود که توجه آدم را به خودش جلب می‌کرد: اهل هذا البیت ینتظرون زوار الحسین علیه السلام. اهل این خانه چشم انتظار زایران امام حسین علیه السلامند. نماز را اقامه کردیم، خواستیم راهی شویم، ولی صاحب منزل بدون پذیرایی اجازه خروج را نمیداد. توضیح دادیم که ما کاظمین مهمان هستیم و شام در نظر گرفته شده، چند ساعتی هم راه نمانده و هرچه زودتر باید راه بیافتیم. ولی بعد از اصرار زیاد و جمله‌ای که گفت چاره‌ای جز تسلیم نبود. مفهوم جمله‌اش این بود: این توفیق نصیب ما شده که میزبان زوار امام حسین علیه السلام باشیم. چرا می‌خواهید ما را از این فضیلت محروم کنید؟ عجیب است، گویا ما با آمدنمان برای او منت گذاشته بودیم. شما بودید چه می‌کردید؟ پس از قدردانی به خاطر قبول دعوت با راهنمایی یک پرچمدار راهی شدیم. گمان کردیم منزل دیگری قرار است برویم. شاید باورتان نشود، ما را برد به سمت یک رستوران مجلل. رفتار کارمندان آنجا طوری بود که شاید بتوانم بگویم در طول عمرم این چنین پذیرایی متواضعانه و محترمانه را ندیده بودم. دست خود آدم نیست وقتی در سرزمینی هستی که خاکش بوی امام حسین علیه السلام را می‌دهد، هر لحظه به یاد امام حسین علیه السلام و اهل بیتش نیفتی. زائر امام حسین علیه السلام که شدی، روی سر این مردم جای داری. تشنه‌ای آب گوارایت می‌دهند، گرسنه‌ای غذایت می‌دهند، جایی نداری خانه‌ایشان را در اختیارت قرار می‌دهند. خسته‌ای دست و پایت را ماساژ می‌دهند، بی حساب احسان می‌کنند. هیچ کاری که از دستشان بر نیاید خیر مقدم می‌گویند و با لبخند از شما استقبال می‌کنند. به گفته یکی از رفقا که در مسیر می‌گفت: حیف نیست که بخوابی،
خواب همیشه هست، بیدار شو و اینها را نگاه کن. معجزه که همیشه نباید دو تکه کردن ماه در آسمان باشد یا شکافتن دریا در روی زمین. ببین چگونه امام حسین دنیا را تکان داده و چگونه دلها را برای بازگشت منجی آخر الزمان آماده کرده است. وقتی این مردم برای زوار امام حسین علیه السلام این کارها را می کنند، فکر کنید با بازگشت خود امام زمان علیه السلام چه ها خواهند کرد. از در مهمان نوازی هیچ کم نگذاشتی، جز غم سالار بی سر جای غم نگذاشتی. با نجابت از کنار سفره‌ات رد می شدم، با صفا، با گریه، با غم، با قسم نگذاشتی. با سپاسگزاری از این خادم مخلص که اشک در چشمانش جمع شده بود خداحافظی کردیم. به راه کاظمین ادامه دادیم. نزدیک 12 شب بود که رسیدیم به آن جایی که از قبل هماهنگ شده بود. خدام به استقبال ایستاده بودند. 2 منزل جداگانه، یکی برای خانم‌ها و دیگری برای آقایان را با تمام امکانات در اختیار ما گذاشتند. صبح با صرف صبحانه لذیذ با مشایعت آنها با اتوبوسی که خودشان تدارک دیده بودند سمت سامرا حرکت کردیم. رسیدیم سامرا، شهر غربت. اینجا آرامگاه 2 امام است، امام علی النقی و امام حسن عسکری علیهم السلام، که در دل دشمنان زیستند و در سکوت به بلندای آسمان رسیدند. در کنار آن زیرزمین کوچک سرداب مقدس که بخشی از منزل امام هادی و امام عسکری علیهم السلام و نیز امام زمان علیه السلام و محل عبادت آنها بود که عطر حضورشان را میتوان در آن خانه کوچک ولی با صفا حس کرد. سامرا جای زخم خورده ترین روضه ها، آنجا که حتی آجرهایش هم درد دارند. سامرا یعنی دعاهای بی صدا و اشکهایی که فقط خدا از آن خبر دارد و ما هر باری که سامرا می آییم بخشی از وجودمان را آنجا جا می گذاریم. با همان اتوبوسی که آمده بودیم برگشتیم کاظمین. رسیدیم کاظمین، شهری مقدس در 8 کیلومتری شمال غربی بغداد. در عین اینکه پیشرفته تر و آبادتر از بقیه اماکن زیارتی هست، ولی با این وجود حال و هوایی دارد از جنس غربت. جایی که 2 امام غریب آرمیده اند، حضرت موسی بن جعفر علیه السلام و نواده‌اش حضرت جواد الائمه علیه السلام. هر 2 امامی که طعم زندان، تبعید و زهر را چشیدند، بی سپاه بی یار در غربت، ولی بشریت را از چشمه جوشان علم و معرفت بهره مند کردند. در کاظمین زیاد توقف نداشتیم. بعد از انجام اعمال زیارت به سمت کربلای معلا حرکت کردیم. در مسیر رفتن به کربلا برای عرض ارادت رفتیم به قبور طفلان حضرت مسلم. بعد از زیارت قبور این 2 دردانه به مسیرمان ادامه دادیم. در طول مسیر کربلا اعضای کاروان خیلی حس حال عجیبی داشتند. بعضی ها گریه می کردند. سال قبل با کاروان دیار عشق این مسیر را با جمعیت میلیونی از دلدادگان امام حسین علیه السلام، منتظران و زمینه سازان حسین زمان امام مهدی عجل الله راهپیمایی می کردیم. اما امسال با کاروان دیار ماندگار از کنار جاده تقریبا خلوت که فقط آثار از آن موکب‌ها و زایران باقی مانده با ماشین داریم طی مسیر می‌کنیم. این خیلی سخت، خیلی. یا ابا عبدالله، چرا مقدر شد ما امسال کمتر مظلومیت بچه‌های شما را بچشیم؟ آقا جان، ما دوست داشتیم با رنج و سختی بیشتر، با پای پیاده و پاهای تاول زده، با صورتهای آفتاب سوخته در دل گرمی و آتش، زیر لب حسین حسین گویان پابوس شما بیاییم. ما می‌خواستیم هر لقمه‌ای از غذا و هر جرعه آبی که خادمان تو با عشق تقدیم می‌کردند را همانند امام سجاد علیه السلام با طعم اشک چشمی که به یاد شما و بچه‌های شما می‌ریزیم تناول کنیم. یا ابا عبدالله، شما که شاهدی ما به قصد پیاده روی از دیارمان راهی شدیم، اما نشد که
نشد. بخشی از دلهایمان را نیز در جاده نجف کربلا جا گذاشتیم. به کربلا نزدیک شده بودیم. بعضی از اعضای کاروان از همان لحظه ورود به کربلا زده بودند زیر گریه، از حسرت جا ماندن و از شوق رسیدن به میعادگاه عاشقان کربلای معلی. تقریباً ساعت 2 بامداد بود که رسیده بودیم حرم. قرار بر این شد که با استراحتی کوتاه برویم به دیدار پناه بی‌پناهان امام حسین علیه السلام. اما عده‌ای از اعضای کاروان از شوق دیدار تاب استراحت نداشتند. هر طوری بود با بدنهای خسته از راه حسین گویان خودشان را به حرم رساندند. بقیه اعضای کاروان به موکب حضرت ام البنین در خیابان فاطمه الزهرا سلام الله علیها منتقل شدند. خیلی عجیب است، حتما حکمتی دارد. هر باری که به حرم امام حسین علیه السلام می رسیم در اولین نگاه گنبد حرم حضرت ابوالفضل العباس علیه السلام مشاهده می شود. چه سری دارد؟ شاید این نشانه استقبال و خوشامدگویی علمدار کربلا است. پس از استراحت هماهنگی کردیم تا با تمامی اعضای کاروان برویم به بهشت روی زمین، به بین الحرمین. خیلی زائر بود اما به شلوغی اربعین نمی رسید. رفتیم رسیدیم به بین الحرمین. زیارتنامه حرمین را خواندیم، روضه خواندیم، مداحی و سینه زنی نمودیم. آن ذریح دل رو باید عقل از هوشم رو بوده دوستو دارم ای امیرم اربعین کربلا من بمیرم آرزویم پر بگیرم اربعین کربلا من بمیرم ای حرمت قبله حاجات ما یاد تو تسبیح و مناجات ما ماه کجا روی دلارای تو سرو کجا قامت رعنای تو هیچ جا بین الحرمین و هیچ جا حرم امام حسین و حرم حضرت ابوالفضل العباس علیهم السلام نمی شود. اینجا که باشی میفهمی واقعا کشتی حسین علیه السلام کشتی نجات است، کشتی سعادت است و شاهد آن هم حماسه بی‌نظیر اربعین هست که از 10 کشور دنیا آیین‌های مختلف از نژادهای گوناگون خودشان را میرسانند به اینجا تا با پیشوای آزادی و آرمان عدالت و مبارزه با ظلم و استکبار تجدید بیعت کنند. واقعا درست گفتند که همایش اربعین بیشتر از هر چیزی مقدمه ساز ظهور و آماده کردن دلها و جانها برای تحقق حکومت جهانی مستضعفان هست. سه روز و اندی در کربلا بودیم و به دفعات زیارت مشرف شدیم. کوچه پس کوچه های آنها را که اماکن متبرک و محل های رشادت اصحاب امام حسین علیه السلام مخصوصا حضرت ابوالفضل علیه السلام هست را مرور کرده بودیم. اما باز هم نمی توانستیم از آن دل بکنیم. آخرین روز اقامت در کربلا با اعضای کاروان رفتیم حرم، آن هم برای زیارت وداع. هر طوری بود زیارت وداع را با اشک و سوز خواندیم. یا ابا عبدالله، ممنونیم از این که ما را لایق پابوسی دانستیم. اکنون با قلب راضی ولی دلی تنگ از محضر شما اجازه میگیریم. از کربلا جدا می شدیم، پاها می رفتند اما دلها مانده بودند بین الحرمین. سرزمین بلا خدا حافظ ای
بعد از زیارت وداع به مقصد مرز مهران که نقطه پایان عراق ولی آغاز دلتنگی های ما بود حرکت کردیم. در مسیر همه ساکت بودند، انگار کسی دل حرف زدن را نداشت. فقط نگاه هایی بود، اشک هایی که پنهانی میریخت. یعنی واقعا تمام شد، ما برگشتیم. یک بار دیگر در برگشتن به یاد صدها هزار دلداده از وطن عزیزمان افغانستان افتادیم که به دلیل موانع موجود نتوانستند امسال هم در خیل عاشقان حضور به هم برسانند. در دل دعا می کردیم که خداوند موانع را از سر راه بردارد و این قدم‌های گذاشته شده را مؤثر در ظهور وارث عاشورا امام زمان عجل الله قرار دهد. آمدیم با دلی پر از بغض، رسیدیم قم، آستان خواهر خورشید، شهر علم، شهر بانویی که نامش دلها را آرام می کند، فاطمه معصومه سلام الله علیها، خواهر امام رضا علیه السلام، دختری از نسل نور که آمد و در این خاک ماند تا بهشتی شود برای اهل دل. اینجا زائرش فقط طلبه و عالم نیست، بلکه همه ساله میلیون ها زائر از سراسر دنیا در این آستان حضور به هم میرسانند. در عظمت زیارت این بانوی مکرمه گفتند اگر میخواهید قبر پنهان حضرت زهرا سلام الله علیها را زیارت کنید بروید قم. بعد از زیارت حضرت رفتیم جمکران، تجلی خانه پیغمبران، میعادگاه دلهای بیقرار و محل اجتماع منتظران. اگرچه اینجا خبری از مقبره و ضریح نیست، اما سه‌شنبه شبها قدمها و دلهای از سراسر دنیا خودشان را میرسانند. اینجا چرا؟ چون اینجا مسجد وعده است، مرکز فراگیری توحید و یکتاپرستی که نماز آن هم درس توحید و توکل می‌دهد. مکانی که به دستور صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف بنا شده است. دیوارهایش معطر از نطبه است و فرشش مأنوس با اشک‌های منتظران. جمکران را باید با دل دید، با همان دلی که نامه می نویسد، گره می زند و بغضش را در چاه دلش می اندازد. برای منتظران و رهپویان ظهور هر کجا مثل اینجا نیست و مثل اینجا بوی کعبه را نمی دهد. ما هم ختم سفر پرماجرایمان را جمکران قرار دادیم. با امام زمانمان حرف دلمان را گفتیم و تجدید بیعت کردیم و از دوری و هجران ولی خدا به درگاه خداوند سمیع و علیم شکایت بردیم. این همه جای شکره، همه جاییه که دنیا فرق کرده، اتفاقات در راه، نویدهای در راه. امروز دنیا قراره که انشاءالله تعالی به مسیر اصلی خودش برگرده، زمین به او رسالت اصلی خودش برگرده. همون خاطر ما آخرین برنامه رو گذاشتیم، برنامه مسجد مقدس جمکران، که اگر این سفر ماندگار ماند، اگر خدای قدم ها را قبول کرد از ما و شما، یاد ما باشه که ما این سفر همیشه رو ختم به امام زمان کردیم. یعنی ما رفتیم کربلایی شدیم، ما رفتیم با امام حسین بیعت کردیم، ما حاضریم در راه اهل بیت، ما نور سختی کشیدن در راه اهل بیت دادیم، ولی یاد ما باشه ما همه اینها رو باید خرج امام زمان کنیم. اگر این برنامه رو ما شما انشالله در زندگی داشته باشیم، چه درس بخوانیم، چه برنامه ازدواج در زندگی دارین، چه برنامه تحصیل در زندگی دارین، همه اینها رو اگر واقعا در مسیر امام زمان انجام دادیم، به نظر ما فایده کردیم. از اون خسرانی که همه انسان ها گفتن، همه انسان ها در خسران و ضرر، به جز اون انسان هایی که ایمان داره و عمل صالح داره و توصیه به حق و توصیه به صبر داره، ما شما انشالله از جمله نجات یافتگان قرار می‌گیریم. شاید راه خیلی زیاد کج رفتیم، شاید خیلی توبه کردیم، دوباره رفتیم سراغ معصیت، اما بالاخره از اهل بیت دست نکندیم و دست جدا نمی‌کنیم. اعمال خوبی که انجام دادیم، زحماتی که انجام دادین، زیارتایی که کردین، فداکاری که کردین، همه از نیاز به مراقبت داره. همه ما باید سعی کنیم این ثوابایی رو که جمع کردیم اینا رو مراقبت کنیم، عزیز ندیم. خدای نخواسته با یک تشر زدن سر پدر و مادر ممکنه ثواب یک کربلا و یک و نیم هفته خون دل خوردن و پیاده روی و زحمت و گرمی رو با یک تشر زدن سر پدر و مادر خراب کنیم.
حرف آخر. نتیجه زیارت اربعین آشنا شدن با آرمان و اهداف امام حسین علیه السلام و جهانی شدن آن است و گام برداشتن در مسیر اربعین امام حسین علیه السلام باعث رشد و کمال زائران و آماده شدن برای تمدن نوین اسلامی و تحقق حکومت عدل الهی به رهبری حضرت مهدی عجل الله فرجه الشریف خواهد بود که با فراگیری آن همه دردها و زخمهای مستضعفان التیام پیدا خواهد کرد و عدالت در جهان حاکم خواهد شد ان شاء الله.